سلام، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو آموزشی دیگه. تو این ویدیو شما یاد میگیرین که یک دارو رو میشه به چه صورت یا به چه صورت‌های تزریق کرد. مثلا وقتی یه دارو رو دستتون میگیرین و میخواین روش رو بخونین، متوجه میشین که یعنی بعد تماشای این ویدیو متوجه میشین که اون دارو به چه صورت یا به چه صورتی باید تزریق بشه و در واقع اختصارات پزشکی مربوط به تزریقات رو ما تو این ویدیو میخوایم بگیم و بعد تماشای این ویدیو شما این مهارت رو به دست میارین که حالا آمپول، ویال یا هر دارویی که میاد دستتون با آشنایی با اختصارات مربوط به تزریقات روی دارو رو بخونین و متوجه بشین که این دارو مثلا فقط تزریق عضلانی داره یا فقط مثلا به جز عضلانی میشه وریدی تزریقش کرد یا نه. در واقع یادگیری این مهارت باعث میشه که جلوی خیلی از اشتباهاتی که مربوط به تزریقات دارو هست گرفته بشه و در واقع اگه خیلی از عموم مردم این مهارت رو داشته باشن که بتونن روی دارو رو بخونن و متوجه بشن که این دارو تزریقش مثلا فقط عضلانی هست یا فقط وریدی هست یا هم عضلانی هم وریدی هم زیرجلدی میشه تزریقش کرد، این مهارت در واقع کمک میکنه که جلوی اشتباهاتی که مربوط به تزریق میشه گرفته بشه و عوارض و عواقب بعدی که به دنبال تزریقات اشتباه هست جلوش گرفته بشه و اگه کسی میخواد تو خونه تزریق دارو انجام بده متوجه بشه که آقا این دارو مثلا به چه صورت باید تزریق بشه. در واقع تو این ویدیو شما این مهارت رو یاد بگیرید که یک دارو رو به چه صورت تزریق کنین. اولین تزریقی که در واقع هست تزریق زیرجلدی هست که با اختصار SC نشون میدن. SC یعنی ساب کوتانوس، یعنی زیرجلدی. پس اولین تزریقی که میخوایم بگیم تزریق زیرجلدی هست و زاویه تزریقش 45 درجه هست و با اختصار SC نمایش داده میشه. یعنی اگه شما روی دارو SC رو ببینین یعنی ساب کوتانوس، یعنی زیرجلدی و این دارو مثلا به صورت زیرجلدی تزریق میشه. بس ساب کوتانوس یا زیرجلدی زاویه تزریقش 45 درجه هست و اگه روی داروی SC دیدین یعنی زیرجلدی. تزریق بعدیمون تزریق عضلانی هست که با اختصار پزشکی IM نشون میدن. IM یعنی اینترا ماسکولار یا IM، یعنی هر جایی شما روی دارو IM رو دیدین یعنی تزریق عضلانی و عموما هم روی باسن تزریق میشه و زاویه تزریقش هم 90 درجه هست و در واقع چرا روی باسن؟ بخاطر اینکه عضله زیادی داره و تزریقی که ما انجام میدیم باید سوزن به صورت 90 درجه وارد بشه و به طوری که اون دارو به عضله اون شخص بیمار تزریق بشه و بس IM هر جایی روی شما روی دارو IM رو دیدین یعنی اینترا ماسکولار، یعنی عضلانی، یعنی باید دارو داخل عضله تزریق بشه. تزریق بعدی ID هست. ID یعنی اینترادرمال. ID یعنی اینترادرمال یعنی داخل جلدی که 10 الی 15 درجه از زاویه تزریقش و برای تستا استفاده میشه، مثل تست پنیسیلین و تستای PPD که برای سل انجام میشه و بس برای تستا مثلا که شخص حساسیت داره به دارویی یا نه از تزریق ID استفاده میشه. ID یعنی اینترادرمال، یعنی داخل جلد، داخل پوست تزریق میکنن و وقتی این تزریق هم انجام میدن به صورت یه برآمدگی روی پوست نشون داده میشه اون رو، یعنی داخل جلد، داخل پوست بیمار تزریق میکنن و وقتی تزریق میشه حالت یه برآمدگی کوچیکی شما میبینید که حالا فکر کنم خیلیاتون تزریق مثلا PPD یا خیلی تزریقاتی که مثلا برای حساسیت ها انجام میشه برای پنیسیلین رو شاید انجام داده باشین. بس تزریق داخل جلدی یا ID زاویه تزریقش 10 الی 15 درجه است. تزریقات ID فقط تو بیمارستان انجام میشه برای تستا و در واقع کاربرد زیادی برای افراد عموم جامعه نداره. فقط شما جهت آگاهی اینو بدونید که ID یعنی داخل جلد، یعنی زاویه تزریقش 10 الی 15 درجه است و داخل پوست بیمار تزریق میشه. برای بررسی حساسیت ها ازش استفاده میشه. آخرین روش تزریقی که میخوایم بگیم IV هست. IV یعنی اینتراونوس، یعنی داخل ورید، یعنی هر جا شما روی دارو IV دیدین یعنی این دارو رو میتونید داخل ورید تزریق کنید و اگه جلوی IV کلمه اینفیوژن با علامت اختصاری INF یا اینفیوژن و اگه جلوی IV اینفیوژن رو دیدین این داروییه که شما نمیتونید مستقیم به داخل رگ تزریق کنین، حتما باید داخل سرم تزریق بشه و در واقع رقیق بشه، اون دارو رقیق بشه و بعد به بیمار تزریق بشه و در واقع هر جایی که شما تزریق، یعنی هر جایی که شما کلمه اختصار IV رو روی دارو دیدین این داروییه که باید حتما داخل ورید تزریق بشه، باید حتما از بیمار آنژیوکت گرفته بشه یا اسکالپ بزنین به بیمار و حالا اون دارو رو داخل سرم یا حالا رقیق کنین و به بیمار تزریق کنین و در معمولا 90% 95% داروهای تزریقی ما
تزریقات این داروهایی هستن که باید انفیوزیون بشن، یعنی باید حتما رقیق بشن، باید داخل سرم ریخته بشه. پس IV یعنی اینتراونوس، یعنی داخل ورید. هر جایی روی دارو IV دیدین یعنی داخل وریدی، و اگه جلوش اینفیوژن دیدین یعنی INF یا اینفیوژن دیدین یعنی این دارو باید حتما رقیق بشه. حالا من اینجا چند تا دارو آوردم، این داروها رو هم بهتون نشون میدم که این داروها بعضیاشون فقط وریدی هستن، یعنی اینجوری نیست که یعنی شما ممکنه یه دارو رو بگیرین دستتون و روی اون دارو مثلا اون دارو به 3 روش ممکنه تزریق بشه، یعنی هم به صورت زیر جلدی، هم به صورت داخل عضله یعنی IM، و هم به صورت داخل ورید، یعنی یه دارویی ممکنه به 3 روش تزریق داشته باشه، یه دارویی فقط ممکنه 1 روش تزریق داشته باشه. پس اینا رو حتما روشون بخونیم و دقت کنیم بهشون. مثلا این دارو که الان من آوردم بهش میگن آپوتل یا استامینوفن تزریقی که برای کسایی که تب دارن خیلی عالیه، و این دارو فقط به صورت وریدی است، یعنی این دارو رو شما نمیتونید به صورت عضلانی تزریق کنین. و الان اینجا روش اگه من رو نشون بدم، اینجا عکسش هم میندازم و نشون میدم کنار همین ویدیو که مثلا روی این نوشته که فقط باید حتما رقیق بشه و فقط هم IV انفیزیون اونلی. کلمه اونلی رو وقتی میاره اونلی یعنی فقط، که حالا اینجا اگه من نشون بدم به شما، حالا اینجا فکر کنم خوب دیده نشه، من حالا عکسشو میذارم. خب فقط تزریق حالا وریدی هست که اینجا حالا من میگم عکسشو من میذارم کنار همین ویدیو که شما ببینین، عکس این دارو رو کنار ویدیو میذارم که شما ببینین. و این دارو بس دارویی که فقط وریدی باید تزریق بشه، یعنی این دارو رو شما نمیتونید عضلانی تزریق کنین و روش نوشته IV انفیزیون یعنی حتما باید رقیق بشه، و فقط هم IV میتونید تزریق کنین یعنی فقط هم داخل ورید میتونید تزریق کنین دارو رو. داروی بعدی هم داروی پودری هست که بهش میگن پنتازول. داروی پودری هم حالا این داروی پنتازول روش نوشته، به فارسی هم نوشته، شما میتونید بخونین حتی روشو، که نوشته که فقط به صورت وریدی یعنی فقط به صورت IV، یعنی به صورت فارسی نوشته. اگه انگلیسیش هم بخوایم بیاری انگلیسیش IV هست، IV انفیزیون یعنی فقط به صورت انفیزیون IV داخل ورید باید تزریق بشه این دارو. بعضی از پودری‌ها مثل پنیسیلین باید حتما داخل عضلانی تزریق بشه. اگه روش رو شما بخونی نوشته داخل عضلانی، که حالا فارسی نوشته. اگه انگلیسی هم نوشته باشه می‌نویسه IM only یعنی فقط عضلانی. و یه سری دارو هم اینجا هستن که من به شما نشون بدم که مثلا این پرومتازین هست که شما پرومتازین هم اگه روش داروییه که فقط عضلانی نوشته، یعنی نوشته دیپ IM only یعنی فقط عضلانی عمیق. و من یه نمونه دارو هم میارم که به هر 3 روش شما میتونید اینو تزریق کنید، که اینجا الان IM ساب کیو و IV اسلو انفیزیون حالا اینجکشن. خب حالا اینجا فکر کنم خوب دیده نشه، حالا من عکسشو میذارم که شما ببینید. پس داروها، یک دارو ممکنه به 3 روش تزریق بشه، یک دارو ممکنه فقط 1 روش تزریق داشته باشه، و شما باید حتما روی داروها رو بخونین و خودتون این مهارت رو یاد بگیرین. و ممکنه اون شخصی که دارو رو بهش میدین اون حواسش نباشه، خسته باشه، موش حواسی نداشته باشه، بالاخره خطا پیش میاد. یعنی حتی از پرستارا و پزشکا هم ممکنه خطا سر بزنه، بالاخره ما آدمیم و ممکنه خطا داشته باشیم. بس حواستون به این نکته باشه که اگه مهارت رو خودتون یاد بگیرین دیگه، خدا نکرده یک دارویی که مثلا این دارویی که مثلا باید وریدی تزریق بشه اگه عضلانی به شما زده بشه ممکنه عوارض زیادی داشته باشه، یا مثلا این پرومتازین فقط IM یعنی فقط عضلانیه، اگه این دارو رو بریزن حالا مستقیم IV به شما بزنن عوارض زیادی داره. شاید منجر به مرگ نشه ولی عوارض زیادی داره، یعنی اون عوارض جانبی دارو رو خیلی به شدت میبره بالا و خطرناکه در هر صورت. پس این مهارت رو خودتون یاد بگیرین که بتونین روی دارو رو بخونین و بدونین که یک دارو مثلا به چه صورت‌هایی تزریق میشه. و حالا جدا از این که شاید توانایی نداشته باشین که تزریق کنین، اما این مهارت رو داشته باشین که وقتی دارو روشو میخونین بدونین که اون دارو نحوه تزریقش به چه صورت هست. امیدوارم ویدیو براتون مفید بوده باشه. ممنونم که تا انتهای ویدیو با من بودید. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. تا یه ویدیو دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم.